درود و طول ادب به عشقای خودم، خوش اومدید این ویدیو. امیدوارم حالتون چطوری، عالی باشه. جوادم و امروز داخل این ویدیو 5 تا از قوی ترین، بهترین، سگترین و خفن ترین گانای این سیزن رو داخل این ویدیو براتون آماده کردم و گذاشتم و با این گانا شما راحت توی این سیزن میتونید دهن انمیا رو سرویس کنید و انمیا رو راحت با این گانا رنده کنید. فقط قبل اینکه بریم سراغ اتچمنت ها ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنید و چنل داداشتون رو ساب کنید، یه کامنت گوگل مگولی هم برای داداشتون بذارید. عشقید، بریم سراغ ادامه ویدیو. خب سلاطین، اولین گان و بهترین گان سیزن از نظر من هیدسه. این گانو یه جوری بافش کردن، یعنی تو رو انمی بگیری قبل اینکه انمی بفهمه چی شده دیگه افتاده. در این حد این گانو بافش کردن که داخل بدن نزدیک 36-37 تا دمیج میده، داخل هد انمی هم اگه اشتباه نکنم نزدیک 57-58 تا. حالا اگه پرکای درست و خوبی هم روی این گان بچینی، دمیجای بیشتر و بهتری به این گان اضافه میشه. حالا میتونید بهتر حتی انمیو بزنید و پشمای انمیو بریزونید. این هم از اتچمنت این گان. بریم سراغ گان بعدی. بهترین رایفل بازی که هیچ وقت نرف نمیشه، حتی اگه نرفش هم بکنن این گان باز قویه. AK-117 اگه داخل دسته رایفلا دنبال بهترین رایفل این سیزنی 117 بهت پیشنهاد میشه، چون این گانو هر چقدر نرفش کنن این باز بافه، خیلی قویه این گان. و اگه داخل دسته رایفلا دوباره میگم دنبال بهترین گان هستی، AK-117 بهت پیشنهاد میشه. اینم از بهترین اتچمنت AK-117 داخل این سیزن. بریم سراغ گان بعدی. همیشه بحث و جدال سر این بوده که کدوم شاتگان بهتره، بیوای، HS یا حتی کیارم. خب سلاطین، هر کدوم این گانا قابلیت خاص خودشونو دارن. HS شاید یه ذره کنده ولی به جاش قدرتیه. کیارم خوراک فست اسکوپ زدنه، یعنی تو با کیارم فست اسکوپ بزنی احتمال اینکه وان شات نشه 10%. در اکثر مواقع کیارم رو فست اسکوپ وان شاته، پس یعنی خوراک کیارم فست اسکوپه. بیوای سرعت تیر بالا، سرعت موومنت خفن و از این بهتر دیگه سبکه. از یه گان دیگه تو چی میخواد؟ و من داخل این ویدیو 3 تا از خفن ترین اتچمنتاشو براتون آماده کردم و روی صفحه این گانا براتون میاد. این چه اچسه؟ بهترین اچس این سیزن دیگه همینه. اینم از اتچمنت کیارم که خوراک فست اسکوپ زدن، هیپ فایر هم حالا هر از گاهی هیپ فایر هم بزنی خوب وان شات میکنه. و اینم از بیوای که سرعتی و بهترین شاتگان بازی میشه بهش گفتش دیگه، لحاظ سرعت و قدرت و موومنت بیرو دست بیوای نیستش. اینم از اتچمنت بیوای. و بریم سراغ گانه بعدی. بهترین اسنایپر سیزن هم همه میدونن دیله. چرا میگیم دیله؟ چون که آقا HDR که اصلا ایمش تو دیواره، فقط یه چی موقع این باز کردن داخل ایم HDR گذاشتن که بگن آقا آره اینم ایم داره، اینم داره. SVD که اصلا هدف تولید SVD، درست کردن SVD معلوم نیست چیه. لوکاس هم که تو هد انمی میزنی دمیج میخوره، 4-5 تا شات بعد همینطوری ویل بدی تا انمی بیفته، اصلا معلوم نیست لوکاس تو باغ نیست اصلا. سر همینه که میگیم بهترین اسنایپر این سیزن دیله. یه ایم تر و تمیز تو هد انمی میزنی میفته و دمیجش درسته، سرعتش درسته، همه چیش سر جاشه. و اینم از بهترین اتچمنت دیل این سیزن که هم سرعتیه هم قدرتیه، همه چیش با هم ترکیبیه. و اینم از بهترین اسنایپ سیزن. میرسیم به SMG ها که بهترین SMG این سیزن خدا وکیلی QQ9. خیلی بد بافه، خیلی سوپر بافه این گان، یعنی دمیج پشم ریزونی میده. این SMG یه دمیج پشم ریزونی میده که خایه میکنی اصلا موقعی که به انمی راشدی، انمی میرنه تو خودش. اصلا میگیم آقا QQ9 دوست نداری، بیا RUS بزن، RUS هم بافه. حالا یکی میگه روز، یکی میگه RUS، یکی میگه نمیدونم چی، ولی ما میگیم RUS.
این گانا وحشتناک بافن، این دوتا SMG وحشتناک باشن، دمیجی میدن که پشمای انمی میریزه و شما روی تمام این گانا باید یه سری پرکای درستی بذاری که هم دمیج بهتری داشته باشن هم قدرت بهتری. بریم سراغ پرکاشون. من پرکاشونم یه توضیح بهتون بدم و بعدش ویدیو رو بهتون برسونیم که وقت شما هم گرفته نشه. عشقای داشت، هر پرکی داخل کال آف دیوتی موبایل قابلیت مخصوص خودشو داره. پرک هیپ فایر دادن شما رو بهتر میکنه. لانگ رنج باعث میشه که شما وقتی از راه دوری دارید به انمی تیر میزنید دمیج بیشتر و بهتری به انمی بده. پرک خشاب هم که اصلا معلومه تیرایش گانتون رو از حالت عادی بیشتر میکنه، یعنی مثال تیر گانت 70 تا از پرک خشاب میکنه 75 تا 70 تا، مثال تو این حد داد. و پرکای شات کنم که از همینجا معلومه لانگ برل دمیج بهتر و قدرت بیشتری به گان. لانگ رنج هم از همون دور به انمی شات میزنی دمیج بیشتری به انمی میده. فست ADS هم که وقتی داری فست اسکوپ میزنی سرعت باز شدن گانت بیشتر میشه. پرکای بعدی مخصوص اسنایپه که پرک اولش لانگ رنجه، چون اگه شما از دور به انمی تیر بزنید احتمال اینکه انمی دمیج کمی بخوره هست، پس یک لانگ رنج روی DLQ نیازه. فست ADS برای اینه که شما وقتی ایمتون رو باز میکنید سرعت باز شدن ایمتون بیشتر میشه و بعد اینکه از حالت ایم خارج میشید یه سرعت زیادی به اسکینتون میده و باعث میشه که اسکینتون پر سرعت تر حرکت کنه و سرعت سویچ گانتون فکر کنم بیشتر میشه. و اون پرک آخرش هم پرک خشاب اسنایپر که شما میذارید خشاب اسنایپرتون از حالت عادی بیشتر میشه. بریم سراغ پرکای بعدی. پرکای رایفل از این صورته که یه ورتیکال ریکوئل، یه پرک خشاب و یه پرک پرس شات اگه اشتباه نگفته باشم. ورتیکال ریکوئل این کمک رو به شما میکنه که شما وقتی تیر میزنید لگد گانتون کمتر بشه و بتونید راحت انمی رو لیزر کنید. پرک خشاب هم این کمک رو به شما میکنه که خشابتون بیشتر بشه از حالت عادی. اینو توضیح دادم. و پرک پرس شات که فکر کنم دارم اسمش رو اشتباه میگم این کمک رو به شما میکنه که وقتی شما یه تیر به انمی میزنید دور انمی یه حاله قرمز رنگی ایجاد میشه که شما حتی اگه انمی پشت کاور باشه باز میتونید انمی رو نگاه کنید که اون انمی اونجاست. شده هر از گاهی مثلا انمی به شما تیر میزنه شما میرید پشت کاور، انمی میاد شما رو میزنه میگی من که پشت کاور بودم این چطوری منو زد، اومد منو دید منو زد. این پرک دقیقاً این کمک رو به شما میکنه که شما میتونید انمی اونطوری حتی راحت پشت کاور ببینید. و راجع به پرکای هیدس هم دیگه نیازی نیست من توضیح بدم، خودتون میدونید در چه صورت پرک پرس شات به شما کمک میکنه که واسه چند ثانیه دور انمی حاله قرمز رنگی ایجاد کنید و بدونید انمی کجاست. پرک ورتیکال ریکوئل لگد گان شما رو کم میکنه و باعث میشه ایم لیزری تری داشته باشید. و پرک فست ADS هم به شما این کمک رو میکنه که ایمتون سریعتر باز بشه و بعد اینکه ایمو ببندید یه سرعت خفنی به اسکینتون میده و میتونید با سرعت بیشتری حرکت خودتون رو انجام بدید. و بریم سراغ آخر ویدیو. خب عشقای داشت، دمتون گرم که تا اینجای ویدیو رو همراه من بودید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم این ویدیو رو لایک کنید و چنل داداشتون رو ساب کنید و برای انرژی دادن به من یه کامنت گوگل مگولی بر داداشتون بذارید و اگه دکمه هایپی زیر ویدیو هست ممنون میشم اون دکمه هایپ هم بزنید. و عشقا ممنون میشم که همونطور که داخل شورت ویدیوهای چنل بهم انگیزه میدید برای ساخت ویدیوهای بیشتر، همونطوری هم داخل ویدیوهای لانگ هم بهم انگیزه بدید با لایک و کامنتتون که از اینجور سبک ویدیوهای طولانی چه حالا آموزشی باشه چه فام باشه چه حالا گیم پلی باشه از اینجور سبک ویدیو براتون بیشتر درست کنم و با یه کامنت و لایکتون از من میتونید حمایت کنید. عشقید، دمتون گرم که تا اینجای ویدیو رو همراه من بودید. بازم ازتون تشکر میکنم. تا ویدیو بعدی بدرون دو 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 دو. ایران تو کس مادرت من که نرفتم داری کی تو کس مادرت